جمعية العلماء قام مكهم جمعية العلماء يا آيين تحت إلكشنتون صدر فين مسؤولين فين قام ما راني تحت أكثريات نيامبو ديكا صدر فين ديكا مسؤولين فين ديون لاشتوت مسجد بسانشتوت إسلامي سكول بسانشتوت قام ماشتوت دهلي أدي جلسينك خود عايز دين آقای مهدوی پوری فیقوله و دومین ما یوتکانی حاضرین جلسه گامد دیو بیان بزده یعنی آقای ناظر مهدی سان دیو بیان بس باسین کنته ای طرف ولا حقا تونزره نوک فلان حق مسجد مثلا حق این فلان دون سق دو کا تو این نریگنا کنته چی بارگوشین یعنی تشکیلات پی طرف لغز مرگوس تشکیلات پسنل تمام علماء کنیز مرکز واحد کل کرگی لگوی کا کنیز چوسکانین این منفعن لگا کنتا یعنی دوباره دی تشکیلات پی اندر یوم مرگوس کنتی چیود نده خود مؤسسو و دی مستقل چوسیود اسلامی سکولی زسنارگن زدیات یعنی چوسیود دیون گامات تحت اسلامی سکولی یعنی کیوں مرگوس تحت جمعیت العلماء کیوں مرگوس و نی دیکھنا خود ناظر مهدی کورز زده اگر دو کا تو بنارگنا در استیافات مولا تیار یو اگر کنتس ادی کنتی مؤسسو استقلال پو پنگ سے دینا جمعیت العلماء اندر کا تو کیوں نارگنا خود انگا در تیاریوت استفاده همی عمومی انتخاب بچه قرآن صادر لسویونه یونزیا او دی اندر گنگ مسئول چازره دیو واقعا معقول سپرین راه واحد دنو اندین اطرف پول از اسنادگنا ینتز ینتی مؤسسون مستقل جاچا زدیات اسلامی سکونه مستقل جاچا نیا حقان تونزر چا دیو گاری سپرین وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى